3 کارم باید از خدا طلبید: یکی فرزند، یکی شفا، یکی هدایت. فرزند با هیکل نمیشه، با پیش سید رفتن و یه 10,000 تومان زیر معذرت میخوام فرش سید گذاشتن یه هیکلی بده تا که زنم حامله بشه. با گل خوردن نمیشه، با قند خوردن نمیشه، باید خواست خدا باشد. یه دوستی داشتیم تبلیغی، تاجر بود. این از دست زنش ناراحت بود، سران پیری میخواست یه زن بگیره که تاجر بود دیگه، که یه پسر براش بیاره که نامش بلند بکنه. خودش تعریف میکرد و میخندید، میگه بعد توبه کردم دیگه. میگه خانواده‌ام رو بالاخره زن گرفتم. هر 2 تا زنها با هم حامله شدن. سبحان الخالق. اولی که همه 5-6 تا دختر آورده بود، دومی که چه گرفته بودم که خدا یک پسرم بده تا نامم بلند بکنه. نام با پسر بلند نمیشه، نام با عمل صالح بلند میشه. ما تاجری داریم که نصف بندر مال خودش 2 تا پسر معتاد داره. بیوه زنی داریم که شوهرم نداره، شوهر مرده، از 6 تا دختر دانشجو داره، هر 6 تا یتیمه. گفت که هر 2 تا با هم حامله شدن، از دومی پسر میخواستم دیگه، دختر تقریبا خسته شده بود. بعد میگه با هم که حامله شدن، زایمان کردن، سبحان الخالق، دومی دختر شد، از زن جدیدم مال زن اولی پسر شد. دیگه سر به سجده گذاشتم، گریه کردم خدایا معاف فرما. میگه خدا بهم گفت تو کار من دخالت نکن. بگو خدایا بچه‌مو صالح بگردان. چه بسا 6 تا دختر بهت میده، دعا میکنی از زنت پسر نمیده، اما از 90 از همین دختر شوهر میکنه یک پسری بهت میده 90 که دنیا رو پر از میراث پیامبر میکنه. چرا دخالت تو کاره؟ میگه در جا سر به سجده گذاشتم، بارالله. زن دوم که به خاطر پسر گرفتید نعمت منو پشت میکنید، من به دختر میدم، از زن اولی پسر بهت میدم. باید از خدا طلبید، با گل خوردن و نمیدونم فلان و پیش فلان و هیکل بستن و فلان کردن. دوستی، حالا یک مزاحی هم بکنم، دوستی دارم 4-5 ساله که بچه دار نمیشه. میگه یه روز شیخ عالمه، میگه یه روز میخواستم برم روستا خطبه بخونم، سر جاده سر برم دست دادم، یه نفر آمد گفت 2000 تومان. گفتم نه. یکی آمد مال طرف دارا بود، اون طرفا بود، دیگه دست زد، من ایستادم، گفتم دربست. گفت سوار شو. گفت چقدر؟ گفت نه من از چهره نورانی تو خوشم آمده، بهت اعتقاد پیدا کردم. سنی هستید؟ گفتم بله. گفت بهت اعتقاد پیدا کردم، یه مشکلی دارم، من دربسته از تو نمیگیرم، من میرسونم، فقط یه خواهش ازت میکنم. گفتم والله خدا خواهشش چی این دارابی، من نمیشناسمش. گفت من 3 ساله ازدواج کردم بچه دار نمیشم، یه دعایی برای من بکن تا خدا به من بچه بده. دست زدم پشت کمرش. گفت من 5 ساله که بچه دار نمیشم. خود اون ملاها گفت من 5 ساله که ازدواج کردم بچه دار نمیشم، ولی برات دعا میکنم. چشم. یه وقتی دعا برای دیگری کارسازه، یه حکمتی هست خدا به خودت نمیده. میگه دیگه از همونجا با هم شوخی کردیم و خندیدیم و بالاخره خوشم خندید، مثل که شرمنده شد. گفتم نه من برات دعا میکنم، وقتی حالا دعا در حق خودم مستجاب نمیشه، یه حکمتی هست خدا میخواد صبر منو نگاه بکنه. کسانی بودن که بعد از 14 سال ازدواج شدن، الان همون دخترشون حافظ کل قرآنه. بعد از 14 سال هم دانشجوست، لیسانسشو گرفته، هم حافظ کل قرآنه، ولی 14 سال صبر کردن، همش به دعا متوسل شدن. این 3 چیز باید از برای الله، 3 چیز هم باید از الله طلبید. 1 بچه، 2 هدایت توفیقی از الله بطلبید تا خدا دلهای بچه ها و جوانای ما به طرف دین بچرخانه، هدایتشون بکنه، کمکشون بکنید، براشون دعا بکنید تا خدا هدایتشون بکنه. اول ما و شما رو هدایت بکنه. بچه فرزندان ما، دوستان ما، همسایگان ما، هدایت تنهایی خوش نیسته. تو اگر هدایت شدی همسایت هدایت نشد زجر میکشی. مؤمن زجر میکشه. به گفته علامه اقبال لاهوری همه به هم وصلید، انما المؤمنون اخوه.
گر در یمنی چو با منی پیش منی، ور پیش منی چو بی منی در یمنی. من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من تو ام یا تو منی. چین و عرب همارا هندوستان همارا، مسلم هی هم وطن ہے سارا جهان همارا. چین و عرب مال منه، هندوستان مال منه، مسلمان هر کجا که باشه هموطنمه، سارا جهان همارا، کل جهان مال منه. اگر هدایت میطلبی برای همه همسایگان، بچه های شهرت، محلت، برای همه انسان های کافر حتی. این دو چیز. سوم شفا. شفا فقط باید از الله طلبید. اذا مرضت فهو، حافظ کجاست؟ فهو یشفین. آیه قرآنه. بله، الله ادب و یاد ما میده که مسلمان وقتی مریض شد بگه الله یشفین. ما اول میریم زورمون با دکتر میزنیم، بعد حالا که دیگه دکتر اگه مؤمن باشه، بعضی دکترها دیگه کار به بنبست که رسید میگه کار من دیگه اینجا کارساز نیست، طب من، هنر من دیگه فقط یک در برات مونده. دکترها اگه بعضی دکترها مؤمنن، دکتر میگه تنها نجاتت این که فقط الله فرجی بکنه. ولی چه فایده؟ روز اولی که میخوای بری دکتر یه صدقه ای بده، یه دعایی بکن به دوستان، به دار و تحفیظا که سرشون تو قرآنه، به مدارس دینی، به طلاب، به انسانهای صالح سفارش بکن برات دعا بکنن. بعد که دعا کردن حالا پول تهیه بکن برای دکتر. وقتم دکتر میری اعتقاد به دکتر نباشه، اعتقاد به شفای خدا باشه، دکتر کارسازه. ولی بعضی دکتر خدا میدونن آقای دکتر دستم به دامنه، تو رو به خدا، تو رو به هر پیر و پیغمبری که برسی بچه منو شفا بده، بچه منو علاج بکن، بچه منو فلان بکن. ما کسانی داریم که تو خانواده 5 تا متخصص جراح و پزشک دارن، بچه‌شون مریض شد تا آمریکا بردن مرد. ولی تو روستا هم هست که به دکترم دیر میرسه، پیرزن گریه میکنه، دعا میکنه خدا چوکم شفا بده که دیگه هیچ مال نمیدین، همون دعا شفاش میده خوب میشه. خانواده‌ای بوده 5 تا متخصص و جراح داشته، نتونستن بچه‌شون رو نجات بدن، دکتر متخصص جراح تا آمریکا فرستادن، پولم داشتن. روستایی میاد از همه جا حیله ها قطع می شود، فقط خدا خدا می زنند. معمولا روستایی ها صافن، خدا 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 بی رنگ و ریان. نه تو خانواده باسواد هست، نه پزشک هست، فقط الله هست. اذا مرضت فهو یشفین.